بچه‌ام صبر کن، یک تاشم فروخته شد میریم نان میخوریم. سلام، بسیار خوش آمدید به رستوران ما. چی اشیا دارید؟ ما غذا رو فرمایش دادیم. درست است آقا. چطور که امروز بعض از وقتا یاد مرکزی؟ کار و بارم زیاد شده، هیچ وقت پیدا نمیشه. خودت که میفهمی. این همه غذا را که میخوره کم فرمایش میدادی؟ امروز دیگه میمانم هستی، نوش جانت. امید دیگه چقدر فرمایش دادی؟ این که چیزی نیست، دوامه. بخو نوش جانت. بریم؟ یه لحظه، این همه غذا مانده را باید با خود ببریم. بان اینا خودشون نوس میندازن. این همه غذا را تو میخوای ضایع کنی؟ کجایی را که خود میخوای ببری؟ گارسون، بله بفرمایید. لطفا این همه غذا را پیک کنید با خود میبریمش. باشه چشم. اینجا خو همیشه غذای باقی مانده روس میپرتن. ارزش غذا را میفهمی تو؟ غذای باقی مانده دیگه چی ارزشی داره؟ پدر جان بریم نان بخوریم. حالا با چشمای خود میبینی که چه ارزش داره. پدر جان چی وقت نان بخوریم؟ دلم درد گرفته. بچه‌م یکم ماندگام صبر کو. حال دیدی ارزش غذا را؟ بچه می غذا از تو است. بسیار تشکر. میلیون ها نفر گرسنه میخوابند در حالی که بسیار مردم غذای خود را هدر میدهند. لطفاً غذای اضافی خود را به فقرا اهدا کنید. شاید برای شما فقط یک غذای باقی مانده باشد، ولی همان به یک فقیر بسیار زیاد است. بیایید که بعد از این غذا را هدر ندهیم، به نیازمندان کمک کنیم. هدف ما از ساختن فیلم‌های کوتاه تغییرات مثبت در جامعه است. اگر از این ویدیو کلیپ ما خوشتان آمده باشد، پس لطفاً برای حمایت از بشریت این ویدیو کلیپ را به اشتراک بگذارید. و اگر شما جدیداً ما را تماشا می‌کنید، همین یوتیوب کانال به نام ایزا میدیا را سابسکرایب کنید تا همیشه بیننده فیلم‌های کوتاه ما باشید. تا دیدار بعد، خداحافظ.